قوما و دوستای کل سلام. من ترکی امروز پیشین برای واکم آمدم. بارشم مونه دیگه. من تا گفتم که واکمونم داره و قد شما یک ریزه چیزا ریفلکشن که ما دارم درباره کرنٹ استیتس دنیا یا امور که ما کرنٹ افیرز میگی یا که مطلب دنیا کدام طرف مور درباره اینجا یک ریزه ریفلکشن دارم خواستم امور قد شما شیر کنم. خب در دنیا که واقعیت میشه خو لازمی رنگی میتوری نیه که مطلب تو بگی یاره اینج کسته 2 + 2 = 4. وجهش از خاطر ازی است که اینجا گلوک فیکترز هسته. من خواست کلو ملکاتی هسته. هر ملک خود یک کلان کامپلکس سیستم دیگه. وزی خواست کلو ملکات که دیگه انترکت نه خام مطلب یک کامپلکس چیزر کسته جور مونه ما طرف بورن بله زوریزه پیاده رو از اینج کسته زواق کنه دیگه. همزو خاطر پردیکشن کسته کم سخت است دیگه. هر کس کی دعوانه که ما میتونم واقعات دنیا را پردیکت کنم که دنیا کدام طرف موره در نظر از ما که کم غړبازی است. لیکن بعضم مطلب می واقعات تو که گرد برد خو توغ منی تو یک جنرال دایرکشن را گفته میتونه که مطلب دنیا کدام طرف موره. خب ما مطلب سمرایز نم کټه ایونت را که مطلب دنیا فیلال در کدام جگه است. پس بیست ازو ما از خود کنکلوژن نم از شما میتونه از خود کنکلوژن کنه دیگه. ما یک ریزه نوت در پیش خود دارم که مطلب ما ریزه نوت کدام کاغذ ترتیب شده. لیکن بعضا منی از کست ما چند پوینت کست نوت کدام تمام. اول کووید 19 تیر شد تمامی شما کست خبرن. پس دوران کووید 19 کسته لاکداون شد دیگه. یک بلوک ملکا کسته سیتیزنز خورگوز شما درون خانه بشنن کار نرین یا از خانه کار کن. لیکن برای زو خو مردم ها که خرچش بیده. بس بعض ملکا سیتیزنز خوردد مطلب یک چند پیکیج مطلب نیزو داد دیگه. مطلب هر ملک پیسه پرینت کرد برای ازی که او پیسه را پیداش نچر که هر ملک از خود یک GDP داره. مطلب از خود خو یک بجٹ داره. ما بگم هر ملک از خود یک بجٹ داره که منیزو کسته پورا خرچه پورا سال خور نه ده منیزو کسته شامل نه پرسنتیج وایز کسته که چه خز فرض کو برای فوج خرچ نه، چه خز برای انفراسترکچر خرچ نه، چه خز برای فرض کو که تنخواهی چیزای خرچ منی. خلاصه شما کانسپت شیر میگیرن دیگه. مطلب اینجا ایدیا میه که برای هر چیز یک مخصوص بجٹ کسته گفتم شه. برای پورا سال کسته بعض اوقات برای 5 سال نارملی برای سال است دیگه. همزو خاطر وقتی که حکومت میخواه پیسه اضافی بیده مردم را بیده برای تر پیکیج بیده مثل کووید برای که انپردیکتیبل بود دیگه. برای زو کسته مجبور حکومت پیسه پرینت منه دیگه. یالی بجٹ ملکار کسته ما کست پرینت. خب ما اصل باید شما را گفتم که ما چرا میخوایم کسته چیزا کنم. از خاطر از که در نظر از ما میخواستم پوزیشن US را کسته اصل پردیکت کنم برای فیوچر کسته. از یوروپ را کنم، از رشیا را کنم. لیکن این دیتا که ما میدونم کسته ریلیونت ہے. مطلب دیتا اویلیبل ہے فریلی پر انٹرنیٹ. منی ازی تو مطلب کووید स्टिमुलस पैकेज कस्ते इटली 49% GDP خور कस्ते برای خرج کرد 2020 वाला कस्ते डेटा कस्ते. जर्मनी 40%, फ्रांस 28%, UK मतलब बरतानिया 26%, स्पेन 17%, US 14%. यानी ये मुल्कार के नाम शिकरफ्तम इटली, जर्मनी, فرانس، UK، اسپین اینا کسته کلانترین ملکای یوروپ هستند. و خود چرا ما در ذکری از این که اونا چند % GDP خورنا از کووید 19 استیمولس پیکیج خرج کرد. یعنی ایتالی تقریبا 49%، یعنی تقریبا قدری
نیمی بجت یک سال نه خورد کسته او برای کووید استیمولس پیکج کسته خرج کرد. خب نتیجهش ماوش کردی دیگه. حتی چرکال 2022 2 سال از این واقعه کسته در روتر میشه کنیم سال صاف کن دیگه. شما کسته گفته میتونید که اثراتی از این پیکج کسته چیز شد. اثرات چه نیست که انفلیشن گرانی حال یو اس کی الان کی 14% خرچ کرد. الان کی یو اس من دنیا تمام زیاد پیسه زیاد خرچ کرد دیگه. ट्रिलियन वाला हिसाब के तरह हिसाब एक दफ़ा 1.10 ट्रिलियन है पर 2 ट्रिलियन मतलब 3 दफ़ा नज़र में ट्रिलियन वाला पैसा चलना ट्रिलियन बिस्यार कट्ठा गबा अगर उन्हें के अंदाज़ चर 1 ट्रिलियन के 1000 बिलियन है बजट आई एक मुल्का के 20 बिलियन 7 बिलियन 200 बिलियन है तर मने इंजी वाला के चीज़ें शुमार बजट पूरा साल चलेगा एक दफ़ा 1.7 ट्रिलियन या एक दफ़ा 2 ट्रिलियन डॉलर के मुन इतने का हिसाब कौन बड़े साल हाँ बजट एक मुल्क रखता है चीज़ान एक मुल्क रीज़न है मिड साइज दिगा खो रिजल्ट अजूबी तर शोचर के वक्त तो पैसा प्रिंट मनी दिगा वो खो कार खुनश ज़ामत खुनश तो मतलब तो रस फ्यूचर बारोने बस पेश मर्दमाग पैसे ज़्यादा चत फ्री मनी दिगा बस उच कार में कि मर्दमाग खर्च ना स्पेंड वक्त कितने स्पेंड का दी सामान के अवेलेबल है मार्केट कम मुशा बस हम तो खातिर कैसा वो सप्लाई डिमांड वाला मसला है दिखा बस वो इन्फ्लेशन मुशे गिरानी मुशे दिखा तो तमाम चीज़ गिरान शुदा शुमो के दार मुल्क मिशन तमामी मुल्का तकरन गिरानी शुदा बनिश कैसा इस दरिया शुमो में गने दरिया चिनेंगो है चीज़ा कैसा खूब दिखा चीज़ फ़र्क कर मतलब स्पेंडिंग मतलब बनी ये चीज़ फ़र्क कर देखा मैं दराव मुगुफ़न कि यूएस आलान की ट्रिलियन वाला चंद दफ़ा प्रिंट कर मनी लेकिन बाज़ हम तमाम अज़ना कैसे सिर्फ 14% में 14% GDP में इटली और मुल्क 50% यानी 50% करीब 50% GDP पर मनीश कैसे स्पेंड कर खूब कुछ कारों से एक मतलब वो एक नेचुरल डिज़ास्टर और नेचुरल डिज़ास्टर में मैंने कोटेशन मार्क मुगम चर के बाद या कैसे ग्रीना मना मनीश बहरहाल वो डिस्कशन अजमूनी है माम खाम कैसे जनरल हालात हाजर बगुम की फ्यूचर यूरोप चिकार से अमेरिका चिकार से रशिया चिकार से ज़रा दुनिया कदम तरफ मोर मनीश कैसे खूब चीज़ें कैसे मनी इजी कैसे तो एक खस पैसे खर्च कर इन्फ्लेशन द मनी पूरे दुनिया में हो बस अजी कैसे यूएस पोजीशन कैसे कम वीक है बस लिहाजा अजी की कस कलो मनी पैसे की ना प्रिंट कर बस दिगा दुनिया खुम गया यार पैसे डॉलर कैसे बेशक रिज़र्व दुनिया है तमाम बैंक सेंट्रल बैंक आई दुनिया डॉलर खातिर ज़ख़ीरा नचर की इंटरनेशनल ट्रेड का डॉलर हमशे बस यूएस हम पैसा प्रिंट मुना लेकिन दिगा मर्दमा बस डॉलर में खराब बगैर इसी के को सामान तो प्रोड्यूस कर खाली डॉलर प्रिंट नहीं डॉलर प्रिंट फिजिकल हम ज़रूरत नहीं तमाम टाइप मनी मनी सिस्टम दुनिया वो डॉलर बड़े जो डॉलर कमाई को दो कि यूएस बिगर बाद ना सामान प्रोड्यूस करा दिगा दुनिया बाद कार करना यूएस सिर्फ प्रिंट ना बस दिगा जो खातिर कैसे दुनिया में गयारी तनमशा हम जो खातिर मर्दमा दुनिया कोशिश कर की अजबले डॉलर खुद कम फंस करना दिगा चाइना खातिर कोशिश कर की युआन बैरा रशिया तो दराव रूबल में रखो मतलब खाली अस खातिर थे ना कि यूएस मनी प्रिंट ना बल्कि यूएस खातिर अजे कि अमेरिका पैसे और एज ए सेंक्शन एज ए टूल जंग बरेज की दिगा मुल्क फनिश करना एज ए इक़्तिसादी जंग मकसद में दिगा हम खातिर हम दुनिया दराव में यार या खो तो पैसे प्रिंट नहीं बस दिगा तरफ तो भले मर्दमा कैसे पाबंदियाँ मिलने इक़्तिसादी जंग मनी कैसे क्या हम खातिर दराव दुनिया कोशिश न कि डी डॉलराइज के मुशा बस स्टेटस यूएस के स्तर कमज़ोर मुशा मालूमदार है अगर मर्दमाज भले डॉलर तरफ राफ बस यूएस दिखा तो सुपर पावर ना नचर के जोर पैसे खी बोले दुनिया दराव चीज़ाना बस हम खातिर कैसा वक्त पोजीशन यूएस खतरश अल्टरनेटिव की में तना बाशा शुमो तमाम खबर की अज लिहाज लैंड मास यानी अस खातिर ज़मीन के मतलब खस कलान ज़मीन है इस्लाम कलान तरीन मुल्क रशिया ज़मीन बस्यार वास्ट बस्यार कलान ज़मीन दर आबादी ठीक है मनीष नहीं है आबादी कम है इक़्तिसादी तौर पर कमज़ोर है टेक्नोलॉजी वाइज कम्पीट न में इतना लेकिन ज़मीन से बस्यार कलान
دیگه او چرک زمینش کلانه نیچرال ریسورسش کلان خاطر ذخیره گیس ذخیره کول شي خامخا زمین کلان از او ذخایر انرژیش بسیار کلانه دیگه گرین وایزم که یعنی فود خوراک لازم بس هم از لحاظ خوراک انرژی دو کلان ترین عنصری از است که یک ملک پیش موره یا پس بومره باقی تکنولوژیکل اینویشن ما از یک کلان فکتر دیگه هم است لیکن بعض هم مارکیت هم کلان فکتر لیکن بعض هم دو کلان ترین عنصر شست بس یک رشیا میتونه اگر یو اس کمزور شنه شر چالش کنه ریپلیس کنه یک یورپی یونین چاینا دیگه اینا کمپیتیتور یو اس است یورپی یونین رشیا چاینا بس اندو خاطر کسته یو اس کسته دیگه برای که سوپر پاور بومره دیگه ضرورت داشته بود که یورپین یونین باید کمزور شونه رشیا باید کمزور شونه چاینا باید کمزور شونه دیگه همزو خاطر جنگ یوکرین یک بسیار زبردست اپارچونیتی داد برای یو اس از خاطر از که اینا جنگ کرد یورپین یونین اینا شیر کرد راش جان چی چیزا کرد دیگه اینا یورپین یونین سانکشنز خاص طور پر انرژی سانکشنز بله سانکشن کوشش کرد که انرژی سیکتر زور گیسی رشیا را چیزا کنه تاکه رشیا به زمین تا پرتاو کنه این نزدیک دریا این چیزا پیش چیزا باز لیکن رشیا کسته چیکار کرد استه گیس خود بند کرد کسته اینالی درو کوشش ندارو $10 کنه روبل فستیبلایزی تر کرد که پیسه را برو بدر کدو از ملک بالکل بلش پابندی زد وقتی پیسه از منی ملک تو نرفت سرمایه از منی ملک تو نرفت باز گیس پرایسز قیمتاش بال رفت دیگه باز خامخا روبل کسته که پیسه رشیا استرنگتن شد خاص تو پروم گماعت تیل گیس خوره تمزیحی سودانم یوروپ باز انرژی ندارن شما میگن قیمتای از یک طرف انفلیشن از خاطر کووید بال بود باز یال که گیس انرژی مطلب تیل و گیس و کول پرایسز از که قیمتای نه که بال رفت بس قیمتای نه قیمت هر چیزی دیگر سر انداز نه همین خاطر شما درو میگن هم قیمتای فود بال رفت خوراک بال رفت هم قیمتای گیس در فول چن برابر شده در یوروپ کسته بس دیگه هر چقدر قیمت فیول بال رفت کاست لیوینگ که بال رفت معلوم داره دیگه مردم ها غریب میشه یک کانتیننت پورا غریب میشه همین خاطر یوروپ درو پیسه زیاد سپند کرده برای اینکه تیل چیزا کنه نی وینتر که ما یخیا که ما یوروپ بسیار زیاد یخ میشه و همین خاطر نورد یوروپ خاص پر زیاد یخ میشه دیگه همین خاطر بسیار یک اون عده پریشانیه که خدایی که استمو چیکار کنی اگر گیس ذخایر که است پورا نه تنستمو مجبور راشنینگ کنی دیگه نیوکلیر پلانت مردم ها در اون طرف شده شما خبر هستین که ژاپن مو فوکوشیما والا که دیزاستر شد از خاطر سونامی آمد و نیوکلیر والا انرژی که زیرزو بدرم کدونات تباهی آورد منش آدما کشته شد اونا شهر تخلیه کرد بزنا نیوکلیر انرژی زیرزو الکتریسیتی پروڈیوس کدور بند کرد لیکن یال دوباره کس طرف امزو موره فرانس دوباره طرف نیوکلیر انرژی کس در موره تو مطلب طرف چیزا که است دیگه انرژی بسیار امپورتنت انرژی نه که زیاد سپند که درامون پیسه اونش مطلب است که یوروپ غریب میشه خب آلریدی غریب میشه مزید خب این فایده یو اس چیکار میشه یعنی مطلب شما دزین یک چیز دیگه من دادم که مطلب یورو یک تایم $1.20 مطلب برای اینکه تو یک یورو بخری $1 20 سنت تو باید میدادی دیگه لیکن یالی هیچ کار نی لیکن یالی که یورو قیمت چند ماده از $1 که دتا آمده یعنی قریب مطلب یک $1 است دیالی 0.99 که است مطلب 99 سنت که است تو یک یورو میخری یعنی از $1 کدام قیمت یورو تا پرید نه صرف قیمتای چیزا درو گران میشه مطلب قوت خرید یوروپیانز درو کم میشه بلکه یورو هم خودشم که تا پرده باز از او کدام امپورتنت چرکی خوفی از اینکه رشیا بلیز نامله کنه دیگه او زیاد شده یوروپی ملکا که است درو هتیار خردوشون که از پیشون آمنه بجت خود زیاد بلی مردم خود زیاد خرچم کرد برای جنگ خرچنم کرد بلی فوشنم کرد لیکن یالی نا که است یک دم سپیندینگ شروع کرد جرمنی فول کلان پیمانه درو میخرن
و او هتیارا که میخره از کجا میخره؟ از امریکا میخره، خاص طور پر F-35 نیو جهازش. سویزرلند وری ملک همیشه بی‌طرف بوده و همیشه کوشش کرده بی‌طرفی برای مطلب از چیزای از پالیسی دیگه او الله در او اصلا میخره که از مردم از پیش هر چیز که میخره از مردم پرسان کرد رفرندم مکدیال بغیر رفرندم در او میخره دیگه چیکار میشه؟ یورپین ملک در او یورپین در او کمزور میشه اکنامیکلی، یورو در او تمام باز امو گرانی در او میشه، قوت خرج کم میشه، لیکن امو قصد کی ویلیبل دلار که درن ریسورسز که درن امورم کسته از امریکا هتیار میخره. یعنی نه صرف یک مد مقابلی امریکا مثل یورپین، یعنی نه صرف قوت خرج از اقتصادی پر او کمزور میشه، در او یک کلان کستمر یو اس جور میشه، خاطر پوزیشن یو اس کستم مضبوطتر میشه در مقابل یورپین و روسیه. چرا که جنگ نه صرف آدمش منش کشته میشه، حالی اندازه‌تن شاید قریب 50,000 فوجیش کشته شده باشه. هر وسایل جنگیش بگیر، از تانک و از نفر برشی توپ شی هزار چیزی مطلب تو بگیر دیگه فوجی وسایل از لحاظ هزارها کس تباه شده، جزایش منی صدها دنه در او تباه شده دیگه. اقتصاد جنگ خو خرچه میخواه دیگه، اینا در او کوشش نکی ارچ پس دوردراز شد و پس خوبه، نه صرف نفریاش کم میشه، یعنی مطلب تربیت یافته فوجیش مور وسایل فوجیش در او تباه میشه منی کسته دیگه. اقتصاد چه مست تباه میشه، چرا قوت افرادی قوت مجبور اینج خرچ کنه دمنه جنگ که مشکل بودی جنگ خو مخره اقتصاد پر این تر شهرم در اومنه و کوشش منه که چاینا رم کنه، لیکن تبال خونا نکردن و تایوان اگر این رخت نیست باز با واقعی که اینجی میتونه سیمنه کلان چیزی خو فیغا چاینا منده که از جنگ خود که اورم میتونه اقتصادی طور پر از راه پس کنه و این تر استیتس خو برقرار کنه. فی الحال اونا چاینا که در او خود خوره منیزی اخته نکرده دیگه، نالی مو توخ کنه که تاکای را خود مینتین میتن کنجی پوزیشن که فی الحال داره دیگه. و غیر از او چیزه که است، لیکن مقابل از او دیگه ایشیا ملکا که است بغیر یورپین ملک مثل ژاپن وری، مثل جنوبی کره وری، مثل تایوان وری، اینا که است ترس چاینا درو اصلای چیزر که است درو میخره، اصلی امریکایی درو میخره و امریکایی درو کوشش نکی، امریکا درو کوشش نکی استی چیپ میکینگ یا مطلب تکنولوژی ولا های تک ولا چیز آخر سبله چاینا که است درو پابندی ده. شما تازه خبر شدن که چیپ را که است درو بلش پابندی نه، یعنی از لحاظ تکنولوژی مشر کمزور کنه گرد بر چی دیگر ده جانش توش کنه، ژاپن، جنوبی کره را، تایوان را و یک تنشن اینج بیل تا که اینج سرمایه کاری نشنه، اقتصادی طور پرم که است نا کمزور شنه، این طرف ای استیتس که است مینتین کنه. آیا سوال مطلب یک جنرال ما شما رو ریویو دادم، زیادتی شما تمام از واقعات خبر هستن. سوالی است که آیا یو اس که است سوپرمیسی خنگاه میتونه یا نمیتونه؟ به نظر از ما مطلب یک پردیکشن در او چرا که ما گفتم که کووید ما بنه کووید نه اسپندینگ الان تو 14% جی دی پی یو اس بود، بعضم انفلیشن شده آلریدی استاکا که است قیمتاش پریده خب کافی دیگه، بعض استاکا تا 50% بعضیا که کرتا 75% پریده و شما که است خبرین الان کی نام گه worst yet come مطلب چی است که پردیکشن است که دیگه سال 2023 یا 2024 اکانومی منی ریسیشن مطلب گروث منی نیگیتیو برا ماسیو ان امپلویمنت شونه و اقتصادی طور پر یس کمزور شونه، لیکن حقیقت است صحیح ہے مطلب اگر مارکیٹ تھام بوپرا ان امپلویمنٹ فی الحال خو هارت است، مردمان فل جاب مارکیٹ فل اسٹرینگتھ ہے، پوزیشن یو ایس خوب ہے فی الحال، لیکن حتی که اگر مارکیت تام بپره اکانومیش سلو داون هم شونه دیگه ملکازی که بدتر میشه. چرا که ما برایشم دادم دیگه انفلیشن صرف اینجی نیه، بس یو اس خو گیس سپلای داره، انرژی سپلای داره، از آبادی لیاز داره، معاشی چیز زراعت چم خوبه، زراعت اسی خاطر که است بلید دیگه دنیا خود دیپندنت نمیشه. ها میتونه اقتصاد کم شرینک کنه ٹیمپرریلی، لیکن دیگه دنیا از این قدم زیاد هرت میشه.
دیگه دنیا هم کسی چیزا میشه اوه اینش تو چیزا مشرومز درو برو بدرش خب اینی در نظر از ما که یو اس قدازی پالیسی های خود تنیسته که پوزیشن خود کسته واپس محکم کنه من دنیا کسته انلیس که فیلال رایول کسته چاینا منده چاینا سمارت پلینه تمام کٹا چیز تھریٹ که من در اومیه لیکن اگر چاینا اکانومیش گورنگر تابو پر یا وقت تایوان برای جنگ بوره در نظر از ما که یو اس کسته آلریڈی ڈامیننٹ هست لیکن برای کم سے کم دیکیड فیوچر که ماشمور هذا ما اندازه يقدروا قلتم که یک کس پردیکت نمیکنه نمبر 1 پوزیشن خماری دنیا نگاه این یک ریزر ریفلکشن از ما بود دوباره دنیا امیدم که خوشم ماده باشه گو شما اگر گو دیسگری منین قدازی یا مطلب شما گو سوال دارین میتونین از ما کس در بیرسن ما اینترستید هستم که بینگن پرسپکتیوی دیگه کسرم انیزی گوش کن تشکر